دوباره تیتر خبر، دوباره اسم مشک، دوباره مادری که خواب نداره تا خود صبحش، دوباره بچه‌ای که میپرسه چی شده بابا، ولی هیچ کس نمیگه حقیقت و صاف و ساده. اون بالا پشت میز حرف قدرت و سیاست، این پایین توی خونه حرف نون و امنیت. اون یکی دنبال برده، این یکی دنبال فردا. وسط بازی دنیا مردم میدن تاوانا. من نه طرف جنگم نه طرف خون و آتیش، دیدم که آخر جنگ فقط میمونه ویرانی. دیدم که گریه مادر مرز و پرچم نمیشناسه، درد آدمای عادی رنگ و لهجه نمیشناسه. جنگ اگه شروع بشه هیچ کس برنده نیست، پشت هر انفجار یه آرزوی شکست است. اسم قهرمان زیاد روی کاغذ نوشته میشه، ولی درد مردم عادی کمتر دیده میشه. یه طرف ایرانه یه طرف آمریکا، ولی اشک مادرها تو همه جای کیه داداش؟ بچه‌ای که از ترس میلرزه گناهش چی بوده جز این که وسط بازی بزرگا گیر افتاده؟ من رپ میکنم از صلح، از نفس کشیدن شهر، از این که شب بشه و همه برسن سالم به خونه. اگه قدرت یعنی ساختن، چرا این همه خرابی؟ چرا هنوز بوی بارود میاد از بعضی خیابون؟